ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، به توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار 26. رفتن گرشاسب به جنگ فغفور و دیدن شگفتی ها. سپهدار چون هفته سور کرد، از آن پس شد آهنگی فغفور کرد. همه راه حاقان بپرداخته، به هر جای نزل و علف ساخته. سه منزل بودش با سپه رهنمای، ورا کرد بدرود و شد باز جای. همه شد شتابان سپهداری غو، ندیمان زاول گروه پیش رو. به مرزی بیابانی آمد فراز، زمینش همه داغ پای پری. زمانه گمان در وی از رهبری. نگردون سپرده در آزای او، نه خورشید پیموده پهنای او. بر سوش دیو دیژاگاه بود، به هر گوش صد گول گمراه بود. همان مار پرنده هزمان زگرد، چو تیر آمدی در نشستی به مرد. بکشتند از آن گول بسیار و مار، به 10 روز کردند از آنجا گذار. رسیدند جای چراگاه گور، در او شیرگون چشمه آبی شور. چون نخچیر از تشنگی برگداز، به نزدیک آن چشمه رفتی فراز. شدی نرم نرم آبی آن چشمه زیر، پس آشفته گشتی چو غرنده شیر. بجستی و نخچیر را بیدرنگ، همانگه بیاباشتی چون نهنگ. پس از یک زمان استخوانهاش پاک، بودی گردی آن چشمه بر تیره خاک. نبشناخت آن آب را کس ز شیر، ندانست کس چیست نخچیر گیر. دیگر سنگ دیدند کوچک بسی، که چون زان دو بر هم بسودی کسی. همانگاه باد شگرف آمدی، پس از باد باران و برف آمدی. ولیکن چو زان جا به بوم دیگر، ببردی نبودی ورا آن هنر. دیگر سنگ بود نیز که از بیم نم، چو ابر آمدی برزدندی به هم. سبوک زان هوا ابر بگریختی، نه زو برف ژاله نه نم ریختی. ز مرزی بیابان چو برتر کشید، سپه را سوی شهر ساجر کشید. بیزد خیمه با لشکر از گرد شهر، برون شد که گیرد ز نخچیر بهر. در او دشت و کوه دید ز اندازه بیش، رمی گور و آهو و غجگاو و میش. همان روز بفکند بسیار گور، به خون غرقه هر سو همی تاخت بور. درخت بری چشم ساره بدید، اینانی رهنجام از آن سو کشید. چون نزدیک شد خواست یک بانگی سخت، زنی دید ناگه که جست از درخت. یکی شیر خواره گرفته به بر، همی تاخت زاهو به تک تیزگر. بپرسید که این زن بر این گونه چیست؟ یکی گفت که این هم چو ما آدمی است. در این بیشه ها گرد این دشت و کوه، بدین سان به اندازه بینی گروه. چو آهو به تک همچو مردم بروی، چو دیوان به ناخون چو میشان به موی. زبون هیچ بر ما نگردند رام، بمیرند زود آنچه گیری بدام. از ایشان چو بیمار گردد یکی، برندش بر این تیغی کو اندکی.
و شیونگری گردشان در خروش، برارند و زی ابر دارند گوش. گرش ابری تیره زی دیده به اشک، بشوید درستی گیرد به پزشک. اگر هیچ باران نبارد ز میغ، بمیرد به زیر افکنندش ز تیغ. نریمان یکی از درخت ره بود، بری پهلوان برد و او را نمود. بره در همه بازویش خسته کرد، همه بود تا مرد و چیز نخورد. بیامد کسی شاه ساجر فراز، فرستاده با هدیه بسیار چیز. و پوزیش پیام نکو داده نیز، که دانم که از ایران به کین آمدی، و پیکار فغفوری چین آمدی. من او را یک بنده ای کهترم، نگهبان یک مرز از این کشورم. 3 ماه از ما تا ابد او هست راه، نخستین از او هرچی باید بخواه. هر آنگه که از او کام تو گشت راست، همه بندگانیم و فرمان تو راست. به هر شهر از این مرز دیگر بپوی، ز هر شاه باژه که آید بجوی. سپهبد سخنهاش بر جای دید، پسندید و آن کرد کو رای دید. همانگه به فرخ نریمان سپرد، به هر شهر فرمود تا با سپاه، بگردد ز شاهان بود باشخواه. پند دادن گرشاسپ نریمان را. بدو گفت پیش از شدن هوش دار، نگر تا چی گویم بدیل گوش دار. جوان را اگرچه سخن سودمند، ز پیران نکوتر پذیرنده پند. تو لشکر نبردی دیگر زی نبرد، ندیدی ز گیتی بسی گرم و سرد. نهادی سپه بردن و تاختن، بیاموز با صف کین ساختن. چو خواهی سپه را سوی رزم برد، مکن پیش رو جز دلیران گرد. سپه پیش دارو بونه باز پس، ز گردی بونه گرد بسیار کس. چونان تاختند بر که اسپان ز کار، نباشند سوست ار بود کارزار. و دشواری اندر مرو با سپاه، نه بی رهنمونان به نادیده راه. همان دیدبان داد بر گیتی کوه، به هامون طلایه گروه ها گروه. چو پیدا شود که نخواه بزرگ، کی باشد قوی با سپاه بزرگ. به هر گوشه کارآگهان برشگمار، نهانش همه جوی با آشکار. ز نخچیر و از می به پرهیز باش، به شب دیر خسب و پگه خیز باش. چو لشکرگه آید برابر فراز، شبیخون نگه دار و لشکر بساز. به گرد سپه سر به سر کنده کن، طلایه ز هر سو پراینده کن. هم از کینده و چاهی پوشیده سر، بپرهیز و آسان شبیخون مبر. به نوبت ز جاندار و از پاسبان، کسان دار هر گرد و هم مهربان. سپه پاک با ترگ و هفتانی کین، منی بفکن از سر گهی نام و لاف. بدانگه که آراست خواهیم مصاف، بداد و دهیش دیل بیارای رای. پذیریش کن از نیکویی با خدای. به دشت گل و خار و گنداب و چاه، مکن رزم به سختی سپاه. همیدون میارای از آن سو نبرد، که در دیده باد آورد خاک و گرد. از آن روی که از تیغ کوه آفتاب، دو چشمی تو را خیره دارد ز تاب. به جای گزین رزمگاه استوار، به آب و علف راه نزدیک و خوار. ز پس دار در استواری بونه، برش لشکر رزم را یک تنه. پیاده به پیش آر صف ساخته، سپر در سپر تیغ و خشت آخته.
پسی هر سپر هم پی بدگمان، خدنگ افکنی در کمین با کمان. چنان کن که هر نیزور روزی جنگ، سپردار باشد کمان بدجنگ. به نیزه درون ره چنان ساخته، کزو ناوک گردد انداخته. به هر 10 دلاور یک آتش فکن، نهاده و پیداری کین جان و تن. صف راست بر راه و صف به هم، صف 4 سو در کشیده به هم. پیاده چو دیوار در پای پیش، سران را در آمد شد از جای خیش. گروه به کوشش میان بسته تنگ، گروه در آسایش از بحر جنگ. پسی پشت لشکر سر با سپاه، کمین رازی هر گوشه بر بسته راه. کشاده رهی پیل تا در شکست، از ایشان نگردد سپه پای بست. پرنبو صندوق پیلی نبرد، ز چرخی و از آتش شنداز مرد. سران را سزا جای دیدار کن، درفش از چپ و راست بسیار کن. فراوان ز گردا نگردن فراز، ز بحر پسین حمله را دار باز. نخستین تن از دشمنت دار گوش، پس آنگه به زخم دشمن بکوش. به گردون روان قلعه ها کن بلند، پس آن سان که از آتش نیاید گزند. اما برج آن قلعه بالا و زیر، پر از گوناگون رزم سازی دلیر. ز هر یک چنان ساخته بانگ تیز، کزو پیل و اسب افتد در گریز. چنان ساز قلبت که از چپ و راست، رسد زود یاور چو فریاد خواست. ممان کارد از قلب کس پیش پای، مگر قلب دشمن بی جنبد ز جای. چو داری پیاده سپه یک سره، بود جای پیکار کوه و دره. سوی رزم باید شدن هم گروه، گرفتن سری تیغ و پایان کوه. اگر دشت ساده بود رزمگاه، به هم حلقه باید که بندد سپاه. اگر خیل دشمن پیاده بود، صف رزم بر دشت ساده بود. سواران را بر یک جا بدار، که تا مانده گردند ایشان ز کار. چو بر جنگ پیلانت باشد شتاب، به هامون برافکن پراکنده آب. که تا پیل گردد هراسیده دیل، نیارد نهادند پی از بوی گیل. چو آید گهی حمله کت بسپرد، رهش باز ده زود تا بگذرد. و پیکان الماس چشمش بدوز، دیگر تخت صندوقش از بر بسوز. اما تیر بر پای و ناخون زنش، مرو را فکن گوز را برگردنش. اگر خیلی بدخواه از آنی تو بیش، تو جای گزین تنگ برگیردی خیش. مجوی از دو رزم کاید گزند، ز یک روی بکشا و دیگر ببند. به ساز دیگر جوی هر روز کین، کمین نه نهان و همه بین کمین. سپاهی تو را دل دهند در نبرد، همه گرد هر جای بادار و برد. کسی گر به پیکار نام آورد، سر سنگ جوی بدام آورد. که تا زور گیرند دیگر کسان، به جنگ آنکه سوست آید از آزمون. برا نام بفکن ز دیوان برون، ز دشمن چو بینی سوار دلیر. میانی دو صف بر یلانی چو چیر. سواران جنگی برو برگزار، ستوه آورش هر سوی از کارزار. ز بدخواه در آشتی ساختن، بترس از شبیخون و از تاختن. نگه کن کمینش بگاهی ستیز، هم از بازگشتنش ناگاهی گریز. از او تا نپردازی اندر شکست، سپه را مده سوی تاراج دست. چو بینی که دشمن ز پس رخت و ساز،
همه اندک اندک فرستند باز. گر از درد باشند بیمار و سوست، گر از خستگی ها به تن نادرست. وگر کم بود کس که جنگی بود، وگر از علف راه تنگی بود. بود حمله هاشان نه بر جای خیش، ببین این وقت ها رای آویختن. چو زینهار خواهند زینهار ده، که زینهار دادن زی پیکار به. چنانشان مگردان زی بیچارگی، که جان را بکوشند یک بارگی. زبون برگریزند ره مجیر، چون نتوان گرفتن گریبان جنگ. سوی دامنی آشتی یاز چنگ. به هر کار در زور کردن مشهور، که چاره بس جای بهتر ز زور. چو تابت نباشد بر جنگ و ستیز، به جنگ ارچی رفتن ز بهروزی است. گریزی شبانگام پیروزی است. چو گویند از جنگ برگاشت پوشت، از آن به که گویند دشمنش کشت. بدون می گریزندگان شب مپوی، چو دشمن شد آواره بیشش مجوی. اگر کار کوشش بباشد دراز، نگردد همه دشمن از جنگ باز. منان که از علف هیچ یابند بهر، نهان آب خورشان بیاگند به زهر. فکن تخم بد در چراگاهشان، خسک ریز و چه ساز در راهشان. همه در یاد آنچه تو آموختم، که من کین بدین چاره ها دوختم. بدو پاک بسپرد زاول شاه، نریمان به شبگیر برداشت راه. رفتن نریمان به توران و دیدن شگفتی ها. چو شد هفته شهر آمدش پیش، کوه نزدش از ما بلندیش بیش. همه کوه دل خارسنگی ز آب، بسانی گیا روسته زو زریناب. از آن شهریان هر کی زان زر برد، جز اندک نبردند از آن زر خرد. چو بسیار بردندی اندر زمان، بمردندی و جمله دودمان. همه شهر درویش بودند سخت، گیا بودشان پوشش و فرش و رخت. ندیدند ایشان از این سود و رفت، برآمد به کوه شتابنده تفت. برو گفت رهبر که از این سپاه، ز باران چون سیل از افراز و شیب. بخیزید که از غرق باشد نهیب، امیدون چنین است کوه دیگر. که آهن چو سایش بر سنگ بر، همین جهان پر از باران شود. هوا دیده ای سوگواران شود. کسی کو بدان کو پوید سوار، گیرد در نمد نعل اسب استوار. وگرنه ز باران یک سال سخت، بخیزد که از بن برآرد درخت. بر آن سوی کو تنگ کوه است نیز، 2 میل اندرو رستنی نیست چیز. گیرد سنگ باران ز هر جای جوش، چنین گوید آن کو ز دانا گروه. که دیوان همه افکنندش ز کوه، سپهدار خاموش از او برگذشت. دیگر پیشش آمد یکی پهن دشت، بری چشمه کرده گوزنی ز سنگ. بر آن بوم و بر هر گوزنی که درد، بر او چیره گشتی بمانی ز خورد. دوان تاختی پیش او چون نوند، تنی خویش سودی بر او بار چند. چو روزش بودی مانده گشتی درست، چو مرگی بودی گشتی افتاده سوست. دیگر دید شهر نواگیم برا، کوه نظم او سرش بر اوج ما.
اما سینه کو بیدو خدنگ، یکی بیشه گردش زریر و زرنگ. سری تیغی آن کو همه خاک بود، گیاه و گلش پاک تریاک بود. کسی کان گیاه با می خوشگوار، بیخوردی نکردی برو زهر کار. شهش داشت آن را نگهبان بسه، نماندی که به حدی بردی کسی. چو بشنید که آمد نریمان گرد، شد و هدیه بیکران پیش بود. زی تریاک و از گونه گونه هنر، زی زربفت جینی و از سیم و زر. سپهبد به جاهش بسی برفزود، فرود آمد آنجا و یک هفته بود. بر آن شهر گلزار بسیار بود، به پهنا فزون از دو میدان زمین. همه آبی آن چشمه شد انگبین. چو خورشید گیتی بیاراستی، یکی بانگ از آن چشم برخاستی. همه سنگش از زیر هم در شتاب، چو کردی نهان خور فرو از جهان. همان سنگ ها بازگشتی نهان، سپه راند یک هفته دیگر فزون. یکی بیشه بود چون چراگاه بود، همه بیشه پرنده روباه بود. چو مرغان به پرواز در هر کنار، چی بر شخ و هامون چی بر کوه سار. ولیکن بودی شوم بانگش بفال، بی اندازه زان رو بهان سر برید. از آنجا بشد نزد شاه رسید، بر شهر بود ژرفگاه مغاک. در او چشمه آب چون سیم پاک، بر آن چشمه در هر یک از تنگ بار. در افکندی از یک رتل تا هزار. چو کوه آتش از موج بفراختی، ز پس باز بر خشکی انداختی. به خون و به دزدی چون مردمان، شدندی بدیل بر کسی بدگمان. ببستی شهو را سبک دست و پای، در آن چشمه انداختی هم به جای. شدی هر گنهگار بودی تباه، فتادی برون گر بودی بیگناه. دیگر دید دشت همه کندمند، در آن دشت سهمن درخت بلند. تنش سبز و شاخش همه چون زریر، به زیرش یکی چشمه آب چوقیر. چو پیچان رسند برگ های دراز، فرو هیشت از او تا به هامون فراز. زنخچیر هرچند در آن دشت و کوه، به معماری اندر بماندی ستوه. دویدی بشستی در آن چشمه تن، ز پیشی درخت آمدی چون شمن. خروشان پرستیدن آراستی، نشستی گه گاه برخاستی. درست در شدی در زمان باز جای، وگرنه بمردی فتادی بجای. زنخچیر کز گیردی او مرده بود، نه بر بیخ و شاخش نه بر برگ و بار. همه دشت با شیر و گرگ و پلنگ، بود از گیردی او غرم و آهو و رنگ. نه با آهوان یوز را بود ستیز، نه از شیر مر غرم را بود گریز. به شهر دیگر نزد رود رسید، به هر سوش مردم پراکنده دید. همه پشم جستند از آن ژرف رود، کز آن هر کی دارد چو زبری بلند. همه بنده آور آمدندش ز پیش، همان جایگه دیل مرد دو رنگ. ز چشمش یکی بر فراز دو زیر، به دندان چو خاقان به ناخن چو شیر. بسی کژدمی زنده از پیش شمار، همه خورد از آن کش گزنده نبود. وز آن هرچی او را بزد مور زود. سبک زان پلنگینه دیوی نژند، به خنجر سر و دست بیرون فکند. به جای دیگر دید دو بیشه تنگ، از این سو تبرخون و زان سو خدنگ. بری هر دو بیشه یکی برز کوه، بر آن کوه کپی فراوان گروه. به گیردش بسی چشمه نفت و قیر،
فرازش چو دریا یکی آبگیر. به دشت اندرون شهر آراسته، چو گنج پراکنده از خواسته. همه مردمش را فزون از شمار، از آن کپیان برده و پیشکار. ز زیور همه غرق در سیم و زر، بساک ز گل برنهاده به سر. به بازار چو بنده فرزند نیز، در آن شهر بفروختندی به چیز. همان در زمان کس بری شاه کرد، ز کاری که بایستش آگاه کرد. نبود شاه را زختر نیک بر، به پیکارش آورد لشکر ز شهر. نریمان بیاورد لشکر به جنگ، زمانه بدین پادشاه کرد تنگ. به کم یک زمان زان سپاهی بزرگ، بود افکنده بسیار گردی سترگ. گرفتندش و لشکر آواره گشت، همه شهر با خاک همواره گشت. ز تاراج آن شهر و از گنج شاه، توانگر ببودند یکسر سپاه. بدین سان 2 ماه اندر آن مرز شاد، همی گشت و بسیار درها گشاد. بسی شهر و بتخانه تاراج کرد، بسی شاه را به سر و تاج کرد. بسی مرد گردافکنی پهلوان، که از گرز بشکستشان پهلوان. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 26